اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، دمزی یک هفته یا 2 هفته پیش از یک طرف یک بنده خدا در یک پیج در سلسله خمس یک شبهه ایجاد شد و بسیاری از افرادها و بسیاری از جوانها پرایویت میسیج کردن، اینباکس کردن که این مسئله چیه و آیا خمس در اسلام یک مسئله اختلافیه یا نه. لذا یک شبهه ایجاد شد و ما ایر فکر کردم که باید جواب داده شونه. ما در خدمت شما عرض مونم عزیزان محترم، اونهایی که سوال کردن مسئله خمس بین شیعه و سنی از احکام و از مسائل مسلم هست، یعنی یقینیه. البته در مصادیق شی اختلاف بین دو مکتب وجود داره، لیکن خود خمس طبق آیه قرآن از احکام مسلم دینی است. لذا وقتی مومنی توضیح المسائل توغمنی منی کتبی فقهی توغمنی خمس دمنی 7 چیز بیان مونه که دبری 7 چیز خمس مایه. یک شی غنایم جنگی، معدن، گنج، از من دریاک زیر دریاکی مورن جواهرات و مروارید و غیره که بدست میره برای زو خمس مایه. مال حرام کی کد مال حلال مخلوط میشه و فهمیده نمیشه که کدامش مال حرامه کدامش مال حلال است. برای زی خمس مایه تا مال حرام که هسته و مال حلال که مخلوط شده و صاف شونه. و یک شی زمینی که کافر ذمی از مسلمان میخره برای کافر ذمی خمس مایه. یک آخر نیشی که مورد بیسی از موشومو هسته سود ارباح المکاسب، یعنی یک نفر اگر سال چی در پورا سال مخارج زندگیش 1 لک داره، 1 لک خرچه مایه، از 1 لک بیشتر اگر بچت کرد برای زو خمس مایه اور مگه ارباح المکاسب. لذا او بنده خدا تمام شبهه را در سلسله ارباح المکاسب مطرح کرده و شبهه ایجاد شده. مو گبهای مو برای امزیم ارباح المکاسب انشالله مرکوز است و مو امیر میخواهی در خدمت شما چند عرایض را عرض کنم در خدمت شما. عزیزان محترم، اگر توضیح مسائل مراجع ازام یعنی مجتهدین را، حتی او بنده خدا نام آیت الله منتظری مرحوم کی نامش گرفتن، اونها هم در مورد خمس ارباح المکاسب نظری مثبت داره. من او جمله شی که گفته اثباته مشکلا جدا دزی باره باید گفتش نه که کتاب های فقهی استدلالی معمولا مجتهدین منیزو نظرات و روایات را بررسی مونه و نظر استدلالی خو میده، لیکن این معنیش نیه که او نظر نهاییشی باشه یا نظر آخریشی باشه. نظر آخریشی در آخرین کتاب شی باید انسان مراجعه کنه، مخصوصا توضیح مسائل که او در عباره چی گفته. و ما دیاد میه که حتی تا مرحوم آیت الله منتظری که زنده بود دمنی دفتر شی دمزی حوزه علمی قوم خمس گرفته شد باقاعده خمس ارباح المکاسب مردم میداد و این خمس را تحویل میداد و او خمس را در هم افرادهای مورد نظر خو که اونها مستحق بودن اونها را دفتر آیت الله منتظری میدادن. لذا ما میگم که یک کتاب فقهی استدلالی که منیزو علما نظرات خو بیان مونن، علما روایات بررسی مونن، دلالت چرتوق مونن که این روایت است کدام حس گفتگو کرده در اونجی نظرات خو که میده او نظرات نهایی نیه، او یک نظراتی است که منی از او بحث مونن داره، او نظری آخری نیه. لذا اینجا یک مغالطه شده و او بنده خدا ما خبر ندارم ده چی حساب، یعنی ده عقده مبتلا بوده، ده احساس کمتری مبتلا بوده، ده حسد مبتلا شده یا خدا نخواسته یک غرض دیگه داشته باشه. ما از او خبر ندارم، لیکن از او ما ایر توقع نداشتم که یک عالم باید منی سوشال میدیا این شبهه را ایجاد کنه و اذهان افراد را خراب کنه. عزیزان محترم، علاوه ازی بسیاری از فقهای متأخرین و متقدمین که تمام در وقت خو مجتهد بودن در سلسله ارباح المکاسب سخن گفته، خمس ارباح المکاسب سخن گفته. شیخ توسی در کتاب خلاف جلد 2 صفحه 116 تا 119، محقق علی در معتبر صفحه 292، علامه در کتاب تذکره جلد 1 صفحه 151 و 253، ابن ادریس در السرایر جلد 1 صفحه 284، ابن زهره در جوامع الفقهیه صفحه 507، صاحب حدائق الناظره جلد 12 صفحه 247، صاحب مدارک در کتاب مدارک الاحکام جلد 5 صفحه 378، شیخ انصاری در کتاب زکات صفحه 170 به واجب بودن خمس ارباح المکاسب نظر دادن. البته صرف یکی از علما
که نام از ابن جنید است در سلسله وجوب از ارباح المکاسب که خمس برایش واجب است یا نه برای مقلدین یا برای افراد احتیاط کرده. البته او هم از بیخ یعنی پورا انکار نکرده بلکه احتیاط را گفته. علی ما در خدمت شما عرض کردم که تمامی از علما که در وقت خو در زمان خو و موجوده او مجتهدین که نظر درباره واجب بودن خمس ارباح المکاسب دادن، آیا واقعا اینا روایات را توق نکردن؟ آیا اینا واقعا قرآن را نگاه نکردن؟ آیا اینا واقعا از هیچ فرمان ائمه اطهار علیهم السلام یا از فرامین رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هیچ اطلاعی نداشتن؟ اینا خدا نخواسته از جیب خو هم ده خمس ارباح المکاسب را واجب کرده. نه زن محترم، یک شبهه است و یک شبهه‌ای که در نظر از ما پس پوشی یک غرضه های شخصی یا غرضه های ممکنه دست پرده پس پرده یک دسته هایی باشه که در اون میخواه مردم را خلاف احکام اسلامی کنه. برادران و خواهران عزیز، در قرآن مو میخوانی که خداوند متعال فرموده واعلموا انما غنمتم من شیء فإن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله تا آخر آیه میتمایه. منیزی آیه لفظ غنیمتم استعمال شده و بسیاری علما فقهای شیعه نظر دارن که غنیمتم تمام اموالی که جنگی و غیر جنگی یعنی ارباح المکاسب را شامل میشه. و اگر کس بگه که شان نزول آیت در سلسله جنگ بوده، یعنی این آیت یک جنگ های وارد شده و مال غنیمتی که مسلمانان در دست خورده از آیه نازل شده گفته خمس بریزی اموال واجب میشه. در جواب ازی علما فرموده، نه ما علما فرموده، مجتهدین فرموده که شان نزول یعنی شان نزول مخصص آیه نمیشنه. یعنی آیه‌ای که در سلسله یگو چیز وارد شده یا درباره یگو واقعه وارد شده، او واقعه و او شان نزول کلی بودن حکم را از بین نمبره، قید نمونه. و دیگه ای که مو روایت داری از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که غنیمت که در این آیه کریمه یاد شده ای فقط و فقط غنایم جنگی را شامل نمیشه بلکه ارباح المکاسب را هم شامل میشه. حتی بعضی عمدن روایت داره که امینجی که غنیمتم استعمال شده یعنی مال غنیمت را او را در بگنجم که است سرایت داده و مو در کتاب فقه الرضا صفحه 293 مو میخوانی که هر چیزی که خداوند متعال منیزو فایده است یعنی منفعت حاصل شونه و از طرف خداوند رزق برای انسان حامده برای زو خمس واجب است. عزیزان محترم، دیگه گبی که منی گبایزو یک شبهه دیگه که بسیار بچکانه در نظر از ما بوده اویه که اینا موگه که خمس ارباح المکاسب را رسول گرامی اسلام وزن کده، امام علی علیه السلام وزن کده. یعنی ایر که از دو امامی از مو، امام پنجم از مو، امام ششمی از مو پیش که هرچی امام بوده اینها حکم را وزن نکدن بلکه این دو امام وزن کده و اینا چطور این دو امام این حکم را وزن مونه. در خدمت ازی برادر محترم عرض مونم که شاید علم اصول را نخوانده و خبر ندارم در درس خارجی علما و فقها و شیعیان شریک نشده، کتاب لومر نخوانده، کتاب مکاسب نخوانده و کتابایی که تمام کتاب ها اینها موگه که سیره معصومین علیه السلام، سیرت معصومین علیه السلام، قول از اینا و تقریری از اینا، فعلی از اینا بریزمو حجت است. اینها تمامش نور واحد است. هر وقتی که هر امام از 12 امام حکمی از احکام شرعی را بیان کنه برای اثبات حکم شرعی کافی است. خود دیگه امام ها این حکم را بیان نکرده باشه. عزیزان محترم، دیگه مطلب ای که مستحق خمس کی است، یعنی خمس را ما باید کی بدیم. بین مجتهدین نظام من توضیح مسائل چی موجوده که افرادهای یکی مسافری که در مانده است، غریب، فقیر، یک بلغزی مسائل ها، لذا اینها تمام را دو چیز عمده شیر تقسیم کرده که نصفی خمس حق امام است و نصف دیگه شی از سادات. او هم البته غریب و نادار سادات، چرا که برای سادات و سیدها زکات واجبی برای ازنا حرام است و این مطلب هم در کتب فقهی فقهای شیعه موجود است و مطلب است که هیچ کس انکار نمونه. و امیتر گفتم دیگه نصف دیگه شی سهم امام است که او هم بنا بر شرایط و مصلحت عمومی مردم، مصلحت جامعه اسلامی، معاشره اسلامی اونها خرج مونه. در آخر میخوایم این نکته را مرز کنم، مسئله خمس امیتر مسئله آسانم نیه که از لحاظ البته استدلال، از لحاظ بسیار مطالب دیگر علما بحث مونه، علما
مطالبی پیش مونه. ما شما که مقلد هستیم، ما شما که نمیتونیم بریم در قم بخوانیم یا اجتهاد حاصل کنیم، ما شما وظیفه میویه که ما بریم تو کنیم مجتهد مو چی گفته. مثلا یک کس از آیت الله مولزما آقای سیستانی مقلد چی است، خو او آقای سیستانی گفته که نصف خمس سعادت است، نصف از حق امام است. علی بنده خدا از آقای سیستانی هم خبر ندارم خود کو کلان خیال نه، از آیت الله وحید خراسانی هم خود کو کلان خیال نه، از آیت الله ناصر مکارمی شیرازی هم خود کو عالم تر خیال مونه و امیتر از آیت الله محقق کابلی، آیت الله فیاض کی در نجف است و دیگه علما دیگه مجتهدین از تاریخ صدر از زمان غیبت کبرا کی علما بوده، فقها بوده، اونها تمام همین مطالب را منی کتاب ها بیان کرده و مو در منی درس خارج و گیری علما صبح شو مو می به سحر می خانی و می به سحر منی ما خبر ندارم که ای از کجا درو ایره درو پند دموشه یا از کجا دروی گفته موشه. لذا ما فکر منم که ای جایی کدام نگرانی نیه و جایی کدام شبهی نیه، فقط موافق از زن گزارش مونی که همیشه این طرف افرادهایی که برای یک مسلم حکم، مثلا یک آدم باید بگه که نماز از بعد واجب نیه، از بعد که است حج رفته واجب نیه، خو اینج مسلم عزیزان جای شبهه نیه، اینج ما باید توجه کنیم که با این درو شبهه ایجاد مونه و یه غرضی دیگه داره، غرض شیطانی داره. لذا امیدوارم که دمزی مطالبی که در خدمت شما بیان کردم مو کافی حد تک جواب داده باشی. امیدوارم که شما هم قانع شده باشین. ویدیو را حتما شیر کن برای دیگه افراد تا اونا هم جواب گوش کنن و انشالله اگر وقت میلاو شد یک وقت دیگه تفصیل در بازی باره هم مطالب را پیش خدمت شما بیان منم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.